کدوم یکی از اعضای خانوادت چند سال درگیر یه بیماریه و هر چقدر هم داروی صنعتی و سنتی استفاده میکنه تموم نمیشه. بعد همه اعضای خانواده هم به هم ریختید از مریض بودن این نفر تو خانوادتون. میدونستید ما یه مفهومی داریم به اسم بیماری خانوادگی. همونطور که یه آلودگی که وارد خونه میشه میتونه پخش بشه، یه بیماری میتونه باعث بشه همه اعضای خانواده درگیر بشن. یه نفر بیمار همه اعضای خانواده رو حالشون رو بد میکنه. به این میگن بیماری خانوادگی. یعنی چی؟ بیماری که از عقب نشینی از وظایف اعضای خانواده نسبت به همدیگه یا اعضای خانواده نسبت به خدا اتفاق میفته. توی این ویدیو میخوام یه قفلی رو باز کنم برات که شاید سالها درگیرش بودی و سالها زندگی تو رو گروگان گرفته. تا اصلاح هم نشه هیچ دارویی برات اثرگذار نیست. شاید اون قفلی که باعث شده نمیذاره هیچ داروی گیاهی توی بدن تو اثر کنه، هیچ داروی شیمیایی تو بدن تو اثر کنه و اثر پایدار داشته باشه، قفل روابط توه. سرکار خانم محترم، چون معمولا تو خانم‌ها اینجوری زیادتره کم خونی، آقایون هم هستا، تفاوتی نداره. روابط یعنی چی؟ یعنی تو نتونستی آنچه که وظایف تو هست در حق همسرت کامل و جامع اجرا بکنی و ماحصل اون کمکاری توی وظایف خروجی شده است به همریختگی جسمی تو. چه ربطی داره این موضوع؟ کی گفته من کمکاری بکنم تو وظایف زناشوییم بعد این باعث می شود که مشکل تو جسمم به وجود بیاد؟ ببین، من اینو هم با تجربه دارم میگم، هم با استناد به آیات و روایات دارم میگم که حقیقتی تو این عالم برقرار است، بر جسم تو احاطه داره، که اون حقیقت اگر تو مدار اصلاح و صلاح و حال خوب باشه جسم تو رو هم روش اثر داره. اگر تو مدار فساد و به هم ریختگی باشه رو جسم تو هم اثر سوء داره و حالتو بد میکنه. یکی از اون حقایقی که وجود داره و حتما باید بری در موردش فکر کنی، مطالعه بکنی، وظایفیه که زن و شوهر نسبت به همدیگه دارن. خانوم یه سری وظایف به عهده‌شه و به ذمه‌شه بر اساس اینکه به آقاش یه سری اون وظایف رو اجرا بکنه. مرد هم یه سری وظایفی داره که باید در حق زنش اجرا بکنه، اما این اجرا شدن وظایف اتفاق نمیفته و این به هم ریختگی باعث به هم ریختگی تو جسمش میشه. میخوام برات یه مثال بزنم که ارتباط و اتصال اصلا اعضای خانواده به همدیگه مگه میتونن حال همدیگه رو بد کنن؟ بله که میتونن. اصلا ببین، مثل یه ویروس، مثل یه آلودگی که چطور وارد خونه بشه میتونه پخش بشه تو کل خونه رو پر بکنه، دقیقاً این عدم اجرای وظایف بین خودمون و اعضای دیگه و بین خودمون و خدامون میتونه روی اعضای خانوادهمون اثر بذاره. من وقتی یه سری کمکاری ها دارم بین ارتباط خودم و خدام، ماحصلش و خروجیش رو میتونیم توی اعضای خانواده‌ام ببینید و به همین ترتیب سایر اعضای خانواده توی دیگران. چرا بقیه درگیر بشن؟ چه لزومی داره بقیه درگیر بیماری بشن؟ اول اجازه بده من با یه داستان واقعی که خودم شاهدش بودم برات توضیح بدم. یادم نمیاد سالای، یعنی هیچ وقت یادم نمیره، سالای گذشته یه پدر مادری اومدن یه بچه فکر میکنم زیر 1 سال بود تو آغوششون بود، اومدن نشستن و با یک چهره مضطرب و به هم ریخته به من گفتن ما از زمانی که این بچه به دنیا اومده بچه تقریبا روزی چند بار تشنج میکنه، پاهاش قفل میشه، چشمش میره بالا و ما اولین بار که اینو دیدیم وحشت کردیم، بردیم پیش پزشک، گفت این بچه تشنج داره و این تشنج خروجی شده است این که ما الان چند ماه میلیون ها تومان هزینه کردیم برای اینکه بفهمیم این ریشه این تشنج چیه. تمام سیستم پزشکی رو هم دور زدیم، حتی پروندهش رو پیش متخصصای خیلی حرفه‌ای‌تر و فوق تخصصهای خیلی حرفه‌ای‌تر فرستادیم، ولی
دریغ از یه نتیجه درست. گفتیم بیایم پیش شما ببینیم نگاه به مکتب طب اسلامی ایرانی خروجی داره یا نه. اون موقع من این نگاه و این زاویه دید عمیق رو که اول کار باید به این فضا بپردازم و نداشتم. فقط ذهنم به این سمت رفت چون این بچه اینجوری میشه، ذهنم به این سمت رفت که احتمالاً موضوعات ماورایی یعنی اثر شیاطین جنی بر انسان‌ها میتونه برای این بچه وجود داشته باشه که ارجاعش دارم به یه متخصصی تو این حوزه که او هم یه سری تدابیر رو بر اساس آیات و روایات بهش گفت. خودم هم یه سری دستورالعمل‌ها بهش دادم، هم برای پدر و مادر و بچه که اصلاح سبک زندگی بکنه، یه سری خوراکی‌ها، یه سری پرهیزات و یه سری از این دیدگاه‌ها. گفتم برید 3 ماه دیگه بیاید. تو این 3 ماه اینا کلی کار انجام دادن، یعنی تقریبا همه کارهایی که من و اون بنده خدای متخصص گفته بودن رو انجام دادن، ولی وقتی اومدن گفتن هیچ فایده‌ای نداشت. 3 ماه همه کار بکنی و هیچ اثری نداشته باشه، تازه با رویکرد قرآنی و اسلامی. بعد جلسه بعد از 3 ماه که اومدن مادر گفتش که آقای سلسله جویی هیچ اتفاقی نیفتاد، حتی وضعیتش یه جایی بدتر شد. ما الان دیگه یه چند وقتی رها کردیم، یه 10 روز 2 هفته یه دیگه ول کردیم این دارو، این فرایند خوراکی ها و سبک زندگی شما گفتی و اون دستورالعمل های قرآنی که اون بنده خدا گفته بود. بعد لابلای حرفاش یهو مادر انگار از زبونش در رفت، گفتش که من الان بچم تقریبا یه 10 روزی خیلی بهتر شده. من یهو این جمله رو یقه کردم، گفتم چی شد؟ بهتر شده؟ چی کار کردی؟ گفتش که هیچ کار خاصی نکردیم. گفتم جای خاصی، غذای خاصی، موضوع خاصی، اتفاق خاصی؟ هیچی. گفت نه فقط مشهد رفتیم. گفتم مشهد رفتین، احتمالاً یه بدبستونی با امام رضا نداشتین، یه به قول معروف انتقال دیتایی با امام رضا نداشتین، یه تصفیه حسابی نبوده که باید انجام میشده بین خودتون و خدا و امام رضا. مادر یه تأملی کرد، گفت بله من یه موضوعاتی بود با امام رضا تصفیه حساب کردم. گفتم خب بچه دقیقاً کی دیگه تشنج نکرد؟ گفت یه 10 روزه. گفتم شما کی مشهد بودید؟ گفت یه 10 روزه. گفتم به نظرتون اینا با هم ارتباط نداره؟ یه خود فکر کردن. گفتم که شک نکنید اون چیزی که بین شما و امام رضا رد و بدل شد و تصفیه حساب شد ریشه تشنج بچت بود، ریشه به هم ریختگی بچت بود، ریشه احوال ناخوب بچت بود و تو هی درگیر سنتی، صنعتی، گیاهی، شیمیایی هی اینجا میچرخیدی، در حالی که اصلا از اولش باید میرفتی تو اون مسیر و اونجا رو حل و فصلش میکردی. اون وقته که حالا ماساژ، حالا بادکش، حالا حجامت، حالا داروی گیاهی، حالا قرص و شربت‌های طبیعی اثرگذار خواهد بود. حالا حتی دعاها، حتی اذکار قرآنی اثرگذار خواهد بود. ببین پس یه بچه مریض میشه، ریشش کجاست؟ ریشش یه وظایفی است که مادر در حق خودش و خدا باید انجام میداده، نداده، ماحصلش افتاده تو بچه و مادر این آلارم رو داره از مسیر بچه دریافت میکنه. اگر بفهمه سریع اصلاحش میکنه، اگر نفهمه درگیر و دار میشه و گاهی اوقات سالیانی میبینی مثلا 20 سال این بچه تشنجی، پدر مادرش هنوز نفهمیدن. تازه این پدر مادر خیلی فهیم بودن، خیلی هوشمند بودن، خیلی تازه عاقل بودن که به این سرعت فهمیدن و کار جمع شد. کاملا استعداد این وجود داره که تا سالیان سال همینایی که بیماری های مثلا چندین سال درگیر به هم ریختگی هن، بشینن فکر کنن ببینن کجای کار میلنگه، کجای کار ضعف و نقص وجود داره، اونو حلش کنن. بعد به موازات اون حالا برو سراغ داروی گیاهی، برو سراغ فرایند داروهای طب سنتی و اسلامی و فرایند درمانتو طی کن، حتما هم اثرگذار خواهد بود. ولی ماجرا اینه نفهمیده و فکر نکرده و ندونسته فقط بچسبی به دارو و گیاه و ماساژ و حجامت و طب سوزنی و اینا، یا هیچ وقت رنگ درمان و شفا رو نمیبینی، یا اگرم علاجی اتفاق بیفته مسکنی و موقتی و کوتاه مدته. پس این شرح وظایفی که به عهده همدیگه داریم و به عهده در ارتباط با خدا، اینا می شود یکی از مهمترین حقایق اختلالات و بیماری هایی که توی خانواده وقتی یه نفر درگیر میشه کل خانواده به هم میریزه. گاهی اوقات دیدید یه بچه مریض میشه تمام خانواده به هم میریزه،
یه مادر مریض میشه همه خانواده به هم میریزه. این از چی داره میاد؟ این دقیقاً داره از این میاد که باید همه اعضای خانواده بشینن فکر کنن، بشینن تحلیل کنن، بشینن ارتباطشون رو بین خودشون و خداشون آنالیز کنن، ببینن گیر کار کجاست، گیر کار رو پیدا کنن، رفعش کنن، اون وقت همه با هم رشد میکنن. اصلا فضای خانواده یعنی فضای رشید شدن و بزرگ شدن همه اعضای خانواده، که گاهی اوقات این مدلیه. گاهی اوقات برای رشید و بزرگ شدن نیازه که تو چالش آدم قرار بگیره و بزرگ بشه. پس در حقیقت باید بگیم درمان یه سری از اختلالات و بیماری‌های خانوادگی فکر کردن در مورد اون وظایفی است که ما عقب نشینی کردیم از انجام دادنش. ما خودمون رو زدیم به ندونستن و انجامش ندادیم و محصلش شده به هم ریختگی یکی از اعضای خانواده. پس خیلی مراقبت میخواد، خیلی حواس جمع میخواد. ازتون میخوام اگه همین الان درگیر اختلال و رنج و بیماری هستید، به جای اینکه هی وابسته کنی خودتو به داروهای گیاهی یا صنعتی و شیمیایی، اول فکر کن، این باگ و این خلأ رو پیدا کن، اصلاحش کن، بعد حالا از این داروها هم کمک بگیر برای علاج انشالله. ممنونم. حتما توی کامنت ها به هم بگید که آیا با دیدن این ویدیو به نتیجه رسیدید و باگ و خلأ رو پیدا کردید یا نه. این ویدیویی که اینجا گذاشتم مرتبط از لحاظ جنس محتوا با این ویدیو، خوبه که ببینی تا یه ذره ذهنت بازتر و عمیق‌تر بشه. ارادتمندم. چنل منو سابسکرایب فراموش نشه. یا علی مدد.